دیدید که این آخوند چگونه این دروغ و افترا رو نسبت میده به امام احمد ابن حنبل و به اهل سنت. همین طوری است که دلهای کسانی که پای منبرهای اینها نشستند رو نسبت به اهل سنت و نسبت به مسلمانان پر از حقد و کینه و دشمنی میکنن. چون در حقیقت این آخوند رون منبر نشسته و داره عبادت انجام میده. مثل این که من بارها گفتم که در دین و آیین این آخوندها تهمت زدن، افترا زدن جزء عبادت ها محسوب میشه. این کتاب دوستان عزیز ببینید، کتاب اصول کافی است. این جلد کتاب و اینم شناسنامش و اینم روایت 4. میگه که اذا رأیتم اهل الریب والبدع من بعدی فأظهروا البراءة منهم واكثروا من سبهم والقول فيهم والوقيعة وباهتوهم. بعد در كي لا يطمعوا في الفساد في الإسلام ويحذرهم الناس ولا يتعلموا من بدعهم يكتب الله لكم بذلك الحسنات ويرفع لكم به الدرجات في الآخرة. وقتی که شما این کارا رو میکنید، یعنی به اونها از اونها اعلان براءت میکنید، به اونها فحش میدید، اینا که فحش میدن به ما توهین میکنن در برنامه که دیدید بارها، در حقیقت دارن عبادت انجام میدن و ظاهر بکنید دوری از آنها رو، براءت از آنها رو و زیاد به آنها فحش بدید و در مورد اونها تهمت بزنید و غیبتشون بکنید، بهتان بهشون بزنید تا چی بشه؟ که یکتب الله لکم بذلک حسنات، که الله با این کار برای شما حسنات بنویسه، نیکی ها بنویسه و یرفع لکم به درجات فی الاخره، در آخرت هم چیکار بکنه؟ شما رو درجاتتون رو زیاد بکنه. ترجمهش هم ترجمه خودشون هست. از امام صادق روایت میکنن که رسول خدا فرمود هرگاه پس از من اهل ریب و بدعت را دیدید از آنها بیزاری جویید و بسیار به آنها دشنام بدهید و درباره آنها بد گویید و تن بزنید و آنها را خفه و وامانده سازید تا به فساد در زمین طمع نکنند و مردم از آنها برحذر شوند و از بدعت‌های آنها نیاموزند. ببینید کلمه باهتوهم رو اینجا به آنها تهمت بزنید رو فکر کنم ترجمه نکردن. بله، اینجا کلمه بهتان زدن به مخالفین رو ترجمه نکردن. بعد گفته که تا خدا برای شما در برابر این کار حسنات نویسد و درجات آخرت را برای شما بالا ببرد. ببینید این کتاب اصول کافی است و آقای مجلسی هم در این مورد میگه، از مجلسی روایت است که گویا مقصود از اهل ریب آنهایند که خود در دین شک دارند و مردم را به واسطه القای شبهه در آن به شک اندازند و گفته شده مقصود از آنها کسانی هستند که دینشان بر پایه گمان و توهم فاسد است، چون علمای اهل خلاف، یعنی مخالفین شیعه، و ممکن است مقصود از آنها فاسقان و متظاهران به فسق و بیباکی نسبت به دین باشد، زیرا که این مایه این است که مردم در دین داشتن آنها شک کنند و این نشانه سستی عقیده آنهاست. این کاری که این آخوند کرد در حقیقت عبادتی بود که داشت انجام میداد و باید در مقابل این عبادتش طمع به اصطلاح ثواب هم داره. این کتاب مصباح الفقاه هست که از میرزا توحیدی
حرمت غیبت مشروطه بالایمان. حرمت الغیبه مشروطه بالایمان. حرمت غیبت کردن مشروط بر ایمان است. و در اینجا ببینید چی میگه؟ ثم ان ظاهر الاخبار الاختصاص حرمت الغیبه بالمؤمن، که حرمت غیبت فقط در مورد مؤمن است. اقول المراد من المؤمن، حالا مؤمن کی است؟ المراد من المؤمن هنا من آمن بالله، کسی که ایمان به الله و به رسوله و بالمعاد و بالائمه الاثنی عشر، یعنی 12 امام را قبول داشته باشه مؤمن است. اولهم علی ابن ابی طالب و آخرهم القائم الحجه المنتظر عین جیم. بعد میگه که در روایات و دعا و زیارتنامه های ما نوشته که جواز لعن مخالفین رو جایز است که لعن بکنید و وجوب براء منهم، از اونها اعلان براءت بکنید و اکثار السب علیهم، زیاد بهشون فحش بدید، و اتهامهم، اونها رو تهمت بهشون بزنید، و الوقیعة فیهم، و به اونها چیکار بکنید؟ غیبتشون رو بکنید. بلکه لا شبهة فی کفرهم، شک نیست که کافرند اینها، لأن انکار الولایه والائمه حتی واحد منهم والاعتقاد بخلافة غیرهم و بالعقائد الخرافیه کالجبر و نحوی یوجب الکفر و الزندقه. میگه که اگر کسی انکار یکی از امامان رو بکنه این سبب کفر و زندقه میشه و این انسان از اسلام خارج میشه. و تدل علیه الاخبار المتواتره الظاهره فی کفر منکر الولایه. میگه با اخبار متواتر آشکاری که ما داریم دلالت میکنه بر کفر منکر ولایت. و این علمایی بود که در علمای سلفشون هست، حتی جناب آقای خمینی که خیلی از مسلمان ها فریبشو خوردن، این کتاب المکاسب المحرمه ایشون هست از آقای خمینی کشف الله سره. این در این صفحه نگاه کنید، در صفحه 250 و 251. در اینجا در مورد ایمان صحبت میکنه که ولایت و امامت یکی از ارکان ایمان است، و در اینجا میگه که بعد از اینکه این مطالب رو بیان میکنه که اول ثابت میکنه که مؤمن فقط شیعه است، غیر شیعه مؤمن نیست. بعد از اون میگه که این اخبار و روایاتی که ما داریم دلالت بر این میکنه که لعدم الاخوه بیننا و بینهم بعد وجوب البراءة عنهم. میگه دلالت میکنه روایات احادیث ما که اخوت و به اصطلاح برادری بین ما و آنها وجود ندارد، بین شیعیان و غیر شیعیان، و واجب است که از آنها اعلان براءت بکنیم، چون که واجب است از آنها اعلان براءت بکنیم و از مذهب آنها و عن ائمتهم و از امامانشان کما تدل علیه الاخبار. و این که دلالت میکنه بر این اخبار و ای از اصول مذهب است. و مشتملت علی المسلم فالغالب منه مشتمل علی ما یوجبه ظاهرا فی المؤمن. بعد در این صفحه، در صفحه 251 ببینید که گاهی اوقات پیروان شاگردان خمینی رو دیده باشید که زنگ میزنن در برنامه، توهین میکنن، اهانت میکنن. این احترام نگذاشتن به مخالف این جز دستورات و فضایل اعمالی بوده که آقای خمینی به پیروانش یاد داده. در این صفحه 251 میبینی فلا شبهة فی عدم احترامهم، هیچ شکی نیست که نباید با آنها احترام گذاشت. بل هو من ضروری المذهب کما قال المحققون، بلکه احترام نگذاشتن به مخالفین از ضروریات مذهب است، چنان که محققین گفتند. بل ناظر فی الاخبار کثیر فی الابواب المتفرقه، بلکه وقتی که نظر بکنیم در اخبار فراوانی که در ابواب متفرقه آمده هست، شکی لا یرتاب فی جواز حتکهم، هیچ شکی نیست در جایز بودن اهانت و تجاوز به آنها، و وقیعة فیهم، غیبت و بهتان کردن آنها. بل ائمة المعصومون اکثر فی الطعن واللعن علیهم و ذکر مسائم، بلکه امامان معصوم زیاد طعن وارد می‌کردند به آنها و لعن می‌کردند آنها را و بدبختی‌ها و مشکلات و مصائب آنها را ذکر می‌کردند. این ادبی است که فضایل اخلاق و اعمالی است که آقای خمینی به شاگردانش یاد داده.
آه